اگه هر کاری میکنی بازم توالت فرنگیت بوی بد میگیره و این بو به راحتی از بین نمیره، این ترفند برای توه. سلام، من هنام و به کانال ترفندون خوش اومدید. برای انجام دادن این روش ما به یه رنده، پودر ماشین لباسشویی و صابون نیاز داریم. صابون رو از قسمت تیغه های درشت رنده ریز ریز کنید و بعد اون رو با مقداری پودر لباسشویی مخلوط کنید. مقدارش کاملا بستگی به خودتون داره. من توی این ویدیو از یه صابون کامل و به اندازه همون پودر لباسشویی استفاده کردم. پودر لباسشویی برای ضدعفونی کردنشه و صابون هم بوی بد رو از بین میبره و باعث میشه که یه رایحه خوب توی دستشویی بپیچه. اگه از تا اینجای ویدیو خوشت اومده حتما کانال ترفندون رو سابسکرایب کن و زنگوله رو هم فشار بده تا از ویدیوها و ترفندهای بعدی با خبر بشید. خوب که این دو رو با هم مخلوط کردیم، یه ماسک بردارین و درست همینطور که توی ویدیو بهتون نشون میدم برشش بدید. این ماسک قراره که صابون ها رو توی خودش نگه داره و به عنوان بوگیر دستشویی فرنگی عمل کنه. همونطور که توی ویدیو میبینید ماسک رو از اون قسمت برش بدید، بند یک طرفش رو جدا کنید تا بعد بتونید باهاش گره بزنید. به کمک یک لیوان صابون رو به صورت لایه لایه توی ماسک بریزید و در نهایت با بند یک طرفش رو ببندید تا بعد بتونید توی دستشویی فرنگی آویزونش کنید. میتونید با مقدار صابونی که من توی ویدیو استفاده کردم چند تا از این بگ‌ها درست کنید و تقریبا 2-3 روزی یک بار این بگ‌ها رو عوض کنید تا بوی خوب توی دستشویی فرنگیتون بمونه. حالا فقط کافیه که بگمون رو توی قسمت بالای دستشویی فرنگی کنار فلش تانک آویزون کنیم تا هر موقع که دکمه فلش تانک رو فشار میدیم بوی خوب صابون توی دستشویی فرنگی بپیچه و ضدعفونیش کنه. میتونی از پودر لباسشویی یا پودر صابون باقی مونده هم برای ضدعفونی کردن دستشوییت استفاده کنی چون واقعا جرمگیر فوق‌العاده‌ایه. اگه از این ویدیو خوشت اومد حتما کانال ترفندون رو سابسکرایب کن و نظرتو برام توی کامنت ها بنویس. من همه این کامنت ها رو میخونم و سعی میکنم به همشون جواب بدم.